سلام بر خانم ها و آقایان عزیز. به نام خداوند هستی بخش تشکر میکنیم از اینکه به برنامه پرتو نور توجه میفرمایید. امروز مبحثی رو که تاکنون در موردش صحبتی نکردیم با شما در میان میذاریم. به اتفاق آقای بازرگان که اینجا تشریف آوردند و مطلبی رو که مورد بحث هست مسئله آخرت و قیامت هست. اجازه بدید که از شما تشکر کنیم و مقدمه ای رو بعدش شروع میکنیم. بنده سلام عرض میکنم خدمت بینندگان گرامی. بعد از یه هفته فاصله باز هم خدمتون هستیم. امیدوار هستم که بحث امروز شاید پاره ای از مشکلاتی که در باره مسئله رستاخیز دارین بتونیم انشاءالله هموار بکنیم و بگشاییم بعضی از مشکلات. خیلی متشکر. علاوه بر این که ما در برنامه‌مون مبحث آخرت رو تا حالا مطرح نکردیم، در ضمن سوالاتی هم از طرف بینندگان عزیز آمده به خصوص در این مورد و خواستن که توضیحاتی در ارتباط با اصلا موضوع آخرت و قیامت تهیه برنامه‌ای بکنیم که من فکر میکنم این شاید مقدمه‌ای باشه براش و 2 یا 3 جلسه ما برنامه رو بتونیم در این ارتباط ادامه بدیم. سوال اول رو اگه اجازه بدید آقای بازرگان مطرح بکنیم به این صورت که این تعریفی که اول شاید تعریف مختصری بکنید شما از این که به صورت کلی آخرت در عرف به چه معنی هست و بعد اینی که وعده‌ای رو که پیامبران در دین‌های مختلف در شریعت‌های مختلف در این مورد دادند، این آیا این مسئله اعتقادی و یا اعتقادی هست و درش به اصطلاح هیچ شخص نمیتونه سوالی بکنه و باید فقط اعتقاد داشته باشه، یا اینکه نه میشه از نظر استدلالی یک ثبوتی براش پیدا کرد؟ اگر اجازه بدید یه تعریف مختصری بکنیم که به اصطلاح جنرال پابلیک چه میفهمن، چه برداشتی میکنن موقعی که از آخرت میشه، و بعد اون سال اول که به اصطلاح این مسئله اعتقادی هست یا راهی برای اثباتش وجود داره. بله. به نام خداوند جان آفرین. مسئله آخرت یعنی حیات دیگر، در واقع زنده شدن مجدد پس از مرگ، یا عنوانی که براش در فارسی گذاشتن رستاخیز، مجددن رستن و برخاستن. خب مسئله ایست، وعده ایست که شریعت ها دادن، مسئله دینی است، یک چیزی در قلمرو فیزیک، در قلمرو اطلاعات علمی ما نیست. وعده ایست که پیامبران دادن، هم در تورات اشاراتی هست هرچند کوتاه، در انجیل مقداری بیشتر باز میشه و در قرآن شاید حدود 1/4 قرآن در مورد زندگی مجدد، رستاخیز و ادامه حیات فعلی دنیاست. اینی که ما در این مورد آیا میتونیم فکر بکنیم، اندیشه بکنیم، تعمق بکنیم، تدبر بکنیم، یا باید به عنوان یه امر عبادی پذیرفت؟ من فکر میکنم که این ضرورت داره که یه شناختی درش حاصل بشه. بشر به طور کلی راجع به این مسئله از گذشته اشکال داشته، ابهام داشته. ببخشید. در قرآن آیات زیادی هست میگه، مردم میگن اذا کنا ترابا و عظاما، وقتی که ما مردیم، خاک شدیم، استخوانی از ما بیشتر باقی نموند، آیا ممکنه 2 مرتبه حیات مجددی داشته باشیم؟
میگه هیهات هیهات لما توعدون، چقدر دوره، چقدر غیر منطقی است، چقدر غیر طبیعی است این وعده‌ای که به شما میدن. بارها مطرح شده، شاید حدود 20 بار توی قرآن این نقل قول شده از زبان منکرین که زندگی همین است که هست دیگه، وقتی مردیم دیگه تمام میشه. ندیدیم که تا حالا کسی مرده باشه 2 مرتبه برگشته باشه. بارها به پیامبران یا پیروان اونها میگفتن اگه راست میگین پدران ما رو، اجداد ما رو زنده بکنید. اینا وعده هاییست، اینا اساطیر الاولینه، قصه های قدیمیه، داستان هاییست که از زمان نوح و انبیاء بعد از او گفتن. واقعا خب یه امر مشکله، چون ما که ندیدیم، اتفاقی نیفتاده. مسئله این نیست که برای توده های عادی مردم این سوال برانگیزه. قرآن حتی از ابراهیم خلیل نقل میکنه، پیامبر الگو، پیامبر نمونه، پیامبر موحد قرآن، در واقع رول مدل قرآن. از اون هم نقل میکنه که به خداوند میگه که رب ارنی کیف تحیی الموتی، خدای به من نشون بده تو مرده رو چگونه زنده میکنی. خداوند میپرسه که آیا باور نداری؟ اولم تؤمن؟ میگه چرا، ولی دلم میخواد که قلبم آرام بگیره. یعنی حتی کسی مثل حضرت ابراهیم که مورد افتخار پیروان هم یهودیت هست، مسیحیت هست، مسلمانان هست، افتخار بشریت هست، کسی در اون مقام که عنوان خلیل الله روش گذاشته شده او هم تردید داره، شک داره. پس مسئله به این سادگی نیستش که آدم بگه خب چرا مردم باور ندارن. خداوند به ابراهیم یه راه حل مشاهده و تجربه رو آموزش میده که حالا نمیخوام وارد اون داستان بشم که چگونه به فهم و درک مسئله قیامت نزدیک بشه. بنابراین مسئله در قلمرو و درک و فهم ماست. درسته که ما یک اطلاعات خیلی روشن علمی نمیتونیم روش پیدا بکنیم، ولی میتونیم از یک مقدماتی، یک آثاری، علائمی، آیاتی پی ببریم به وقوع کمچین مسئله‌ای، کما اینکه نسبت به خیلی چیزای دیگه ما در دسترسمون نیست، او رو لمس نمی کنیم، به چشم نمی بینیم، ولی خب به هر حال از طریق عقلانی میتونیم درک بکنیم. قرآن هم به ما گفته که لا تخف ما لیس لک به علم، چیزی که علم نداری دنبالش نرو، برای اینکه چشم و گوش و فؤادت، قلبت یا عقلت مسئول، پاسخگوست. بنابراین ما باید مطالعه بکنیم، باید در جهت شناخت و یقین آوری بریم که دانشمون به این قضیه بیشتر بشه. بنابراین خارج از قلمرو و درک و دانش ما نیست، هرچند یه پدیده است که اتفاق نیفتاده، مربوط به یک آینده بسیار دوری هست، ولی در حال باید درش تعقل بکنیم و شناختمون رو تعمق ببخشیم. خیلی متشکرم آقای بازرگان. اکثر مردم آنطور که قیامت رو برداشت میکنن به این صورت میبینن که خب یک مرگی خواهد بود در یک زمانی برای کسی و بعد از مرگ روحی جدا میشه و بعد این روح در یک زمانی باز به قالب شخص برمیگرده. یعنی اینو یه حالت متافیزیکی بهش میدن، یه بله. به قول دیگری ماوراءالطبیعه میبینن اینو. این یه دسته از به اصطلاح دینداران به این صورت فکر میکنن. اونطور که من از مقدمه صحبت شما متوجه شدم، شما در جهتی دارید فکر میکنید که به اصطلاح این رو یک مسئله فیزیکی میبینید که به اصطلاح کانتینیویشن، به اصطلاح زندگی در این دنیا هست که منجر به آخرت میشه. بله. من درست متوجه میشم؟ بله. شاید میخوام ببینم این برداشت شخصی خود شماست یا قرآن هم دلیلی بر این نوع طرز تفکر داره؟ بله عرض کنم که من همطور که قبلا توضیح دادم اصولا پذیرش و درک و فهم زنده شدن مجدد از گذشته بوده و بسیار هم سابقه داره
و به همون مقدار که مسئله توحید یعنی تک خدایی برای معاصرین انبیا مطرح بوده، باور و پذیرش اینی که ما بعد از مردن، بعد از خاک شدن و پوسیده شدن و در اثر فرسایش ذرات وجودیمون دستخوش طوفان و باد و سیل شدن، 2 مرتبه به وجود میاییم، 2 مرتبه آفرینش نوعی خواهیم داشت. خب این همیشه مشکل بوده. پاسخی که معمولا دینداران میدن، شاید از هم شنیده باشه این رو، میگن درسته ما جسممون پوسیده میشه، خاک میشه، از بین میریم، ولی جسم قالبه، ظرفه. این ظرف که اصالت نداره، ظرف به هر حال از بین میره. اونچه که مهمه روح ماست، نفس ماست که او چون لطیفه از یه جنس دیگه است، او پرواز میکنه، مثلا به سوی آسمان ها میره، نزد خدا میره و یه موقعی که خدا اراده بکنه این بر میگرده در کالبد ما، در قالب ما، در جسم ما. این اصطلاحی است که همه به کار میبرن، این استدلالی است، این سخنی است که معمولا دینداران میگن. ولی شاید باور نکنید در قرآنی که حدود شاید 1/4 شاید هم بیشتر به آیات مربوط به آخرت اختصاص داره، حتی یک مورد این استدلال رو به کار نبرده. حتی یک مورد هم در قرآن مسئله رستاخیز، یه امری که موکول به روح باشه، شناخته نشده. حتی یک بار هرگز نگفته که روحی هست که این روح پرواز میکنه و بعد بر میگرده. اصلا روح در قرآن به عنوان عامل حیاتی نیست. روح به معانی مختلف در قرآن اومده، 5-6 تا معنی داره، ولی هیچ کدومش به عنوان این که ما یه جسمی داریم و یه روحی داریم و تفکیک کرده باشه بین این 2 عالم، چنین چیزی نیستش به این معنا. البته معانی دیگه است که حالا از بحث ما خارج هست که روح در مفهوم قرآنی چه معنایی داره. قرآن همواره رستاخیز و یه امر مادی، یه امر طبیعی، نه ماوراء الطبیعه، یه امر فیزیکی، نه ماورای فیزیک معرفی کرده. مرتب در قرآن میگه به بهار نگاه بکنید، به طبیعت نگاه بکنید که چگونه زمین مرده زنده میشه. 13 تا آیه در قرآن مستقیم راجع به این مسئله است. فرض کنید در سوره روم هست، میگه فانظر الی آثار رحمت الله، به آثار رحمت خدا در طبیعت نگاه کن در فصل بهار، کیف یحیی الارض بعد موتها، که چگونه زمین مرده رو، زمین افسرده زمستانی رو زنده کرد. ما معمولا میگیم زمین خشک، زمین افسرده، ولی قرآن میگه زمین مرده، مخصوصا میخواد بگه زمین مرده. ما معمول نیست بگیم کیف یحیی الارض، چگونه زمین مرده رو زنده کرد، بعد موتها، بعد از مرگش. کذالک تخرجون، شما هم همینجوری با همین مکانیزم. این در آیات متعدد قرآن تکرار شده. یعنی دقیقاً رستاخیز رو به عنوان یه امر طبیعی، همینطوری که این پدیده مرتب در هر بهاری تکرار میشه. حالا بهار طبیعت سال 1 باره، ولی انسان الزاماً سال 1 بار که متولد نمیشه. این سیکل ما طولانی تره. اتفاقاً من بعضی‌ها رو یادداشت کرده بودم، آیات دیگه در قرآن هست، میگه که دائما خدا حیات رو، موجودات زنده رو از موجودات مرده خارج میکنه و برعکس. یحیی الارض بعد موتها کذالک تخرجون، شما هم همینجوری. یا تو سوره فصلت میگه از نشانه های خدا اینه که انک تری الارض خاشعة، زمین رو خاشع میبینی، زمین رو افسرده میبینی، گلا گیاه ها مثل این که سرفکندن. وقتی که آب برش نازل بکنیم زمین به اهتزاز در میاد، به جنبش در میاد، حرکت میکنه. دیدین بعضی از فیلمایی که از گیاهان گرفتن چگونه یه دانه از زیر زمین میاد و فیلمو تند میکنن، چطور یه مرتبه سبز و خرم میشه. ان الذی احیاها لمحیی الموتی، همون خدایی که این طبیعت رو زنده کرد شما رو هم همین جوری زنده میکنه. یا در سوره 35 فاطر هستش، میگه خداوند بادها رو میفرسته، بادها این رطوبت، ذرات بخار رو از بستر اقیانوس ها بلند میکنند، ابرها به حرکت در میان، ابرها متراکم میشن، ابرها رو سوق میدیم به سرزمین های مرده
یعنی تشنه و خشک شده، بعد از مرگش کذالک نشور هم همینطوره، منتشر شدن شما هم همینطور هست. عرض کردم که حدود 13 آیه در قرآن هست که دقیقاً میگه به طبیعت نگاه کنید، شما هم عین همینطور هست. یعنی مدل رستاخیز رو در رستاخیز بهاری سراغ میده. یعنی چی؟ یعنی درسته یک گیاهی خشک میشه میمیره، ولی دانه هاش، ژنهاش، کدش در واقع در درون اون ذرات بسیاری از تخم‌های گیاهان تخم‌های نادیدنی است، اصلا دیده هم نمیشه، ولی پرونده گیاه رو کاملا دارن، تخم درخت سیب، گلابی و بقیه درخت‌ها. وقتی که شرایط عوض میشه، باران 2 مرتبه میاد، هوا گرم میشه، زمین ترک میخوره، وضعیت جوی تغییر میکنه، این امکان باز تکرار میشه که اون پرونده رو 2 مرتبه رو بیاره، 2 مرتبه تجدید بکنه. در واقع قرآن میخواد بگه شما هم ذرات وجودیتون هست تو طبیعت، جای دوری نرفته. ما خب این رو از نظر علمی خوب میدونیم دیگه، بنابراین در تمام وجود شما این اطلاعات هست، در همه سلولاتون. در یه شرایط دیگه باز کپی برداری میشه، بازسازی میشه. خیلی متشکرم آقای بازرگان. این صحبتی رو که شما در این 1-2 دقیقه گذشته کردید، تشابهی رو ایجاد کردید بین پروسه‌ای که در انسان انجام میشه و آنچه که در ارتباط با آب و خاک بله. انجام میشه. البته یه چند تا از آیات رو شما اشاره بهش کردید. این یه مقدار شاید ثقیل باشه به این صورت قبول کردنش. یه مقدار اشارات بیشتری رو فکر میکنید آیات دیگری رو میتونیم در ارتباط با این مسئله بیشتر بشکافیم؟ بله، ببینید عرض کنم خدمتتون که قرآن خیلی این تشبیه رو در آیات مختلف به عمل آورده. مثلا در سوره نوح هست، از زبان حضرت نوح میگه که والله انبتکم من الارض نباتا، خدا شما رو از زمین مثل یک گیاه رویانده. والله انبتکم، انبت نبات دیگه، رویدنی، من الارض نباتا، یعنی مثل گیاهان که از زمین در میان، شما هم عملا همینطور رشد کردید در واقع. یا در جای دیگه میگه منها خلقناکم، ما شما رو از خاک آفریدیم و فیها نعیدکم، 2 مرتبه در درون همین خاک میرید، و منها نخرجکم تارة اخرى، بار دیگر شما رو از همین زمین ما خارج میکنیم. ما چگونه از زمین به دنیا آمدیم؟ به هر حال سبزیجات، لبنیات، گوشت، مواد غذایی دیگه که پدر و مادرمون خوردن تبدیل به نطفه شد، سلولهای اولیه‌مون شد و بعد نطفه در رحم مادر قرار گرفت. این سیر طی شد تا ما به دنیا آمدیم. یعنی در واقع میخواد بگه منشأ شما، منشأ اولیتون در درون خاکه. از خاک این مواد، این خاکی که به نظر خیلی بی اهمیت میاد و آدم فکر میکنه همه جاش یکسانه، اینطور نیست. در جای دیگه قرآن میگه و فی الارض قطعان متجاورات، در زمین ببینین قطعات مجاوره، تو روستاها این ور اون ور میره، هر کسی یه قطعه زمین داره. یسقا به ماء واحد، یک آبم میاد، یعنی با یک آب آبیاری میشه و یک زمین، یک منطقه است. ولی هر کسی بر حسب انتخاب خودش تو زمین خودش یه چیزی میکاره. هزاران محصول، صدها هزار محصول میتونه به وجود بیاد. یک آب، یک خاک، یعنی یک کثرت در یک وحدت، یا یک وحدتی در یک کثرتی. بر حسب اینکه چه کدی از درون خاک ما استخراج بکنیم، چه دانه‌ای در درون خاک باشه، چه فرمولی، چه ژنی باشه، از همون خاک واحد و از همون آب واحد میلیون ها نوع ما میتونیم استخراج بکنیم. پس میگه اصل و اساس و منبع اولیه حیات در درون خاکه. در تعامل آب و خاک عمل کردن 2 طرفه آب و خاک، خاک که خزینه و گنجینه مواد عالی است، با آب که بزرگترین حلال جهان هست. آب و ما بهش کم اهمیت میدیم، ولی آب در سطح جهان، در سطح یونیورس
از طلا در کره زمین نایابتره، قیمتی تر از هر چیز آب هست، بزرگترین حلال جهان، امکان این ترکیبا رو فراهم میکنه. قرآن اونچه که میگه که شما چطور تعجب میکنید. یک جایی میگه که مردم میگن یوم الفتح کی خواهد بود. فتح روی یوم الفتح از اسامی قیامت. فتح یعنی گشوده شدن، باز شدن، مثل یه قنچه‌ای که باز میشه، یه دانه‌ای که پوستش شکاف میخوره. میگه چرا به طبیعت نگاه نمیکنن؟ یعنی چی؟ شما ببینید یه دانه که در درون خاکه یک جسم و یک به اصطلاح پوسته خیلی قوی داره. گردو رو تماشا کنیم، بادوم رو تماشا کنیم، چه عاملی باعث میشه که این پوسته محافظش شکست بخوره، ترک بخوره و اون دانه بتونه بیاد بیرون؟ یه دانه گهگاه دیدین زیر آسفالت خیابونا هستش، این فریوی ها آدم میره به اندازه شاید 10 اینچ کانکریت هست، یک اسلب خیلی قوی هست، حالا یا بتونه یا فرض کنید آسفالت. چطور یه دانه کوچیک میتونه خودشو از این ضخامت به این زیادی یه جا ترک مویی پیدا کنه میاد بالا؟ ترشحات شیمیایی که داره راهو بر خودش گشاد میکنه میتونه سر باز بزنه بیاد بیرون. دائما ما ببینیم زمین شکاف میخوره، دانه شکاف میخوره، تبدیل به قنچه میشه، قنچه باز میشه، میوه باز میشه، تخم خودشو پرتاب میکنه. حالا بعضیا میدن به باد، بعضیا در آب، بعضیا پرتاب میکنن تخم رو. میگه دائما تو طبیعت باز شدن رو شما دارید میبینید. ما در قرآن یه سوره داریم به نام فلق، میگه قل اعوذ برب الفلق. فلق یعنی همین شکافتن. یکی اسامی خدا فالقه، فالق الاصباح، شکافنده صبح ها، یعنی این دیوار تاریکی، پرده تاریکی رو خدا با نور شکاف میده، باز میکنه. یا میگه خدا الله فالق الحب و النوا، خدا شکافنده دانه است در واقع. بارها هم در قرآن هم نهج البلاغه آمده. یعنی ما کمتر خداشناسیمون از این زاویه ها هست، ولی قرآن داره به ما آموزش میده. خدا رو میخوای بشناسی، نگاه بکن به طبیعت، به مکانیزمی، به این فرایندی، به این پروسسی که دانه داره شکاف، هم زمین شکاف میخوره، هم آسمان که داره بارون میاد، همه چی در حال باز شدن، شکوفان شدنه. بنابراین میگه چرا اون باز شدن آخری رو باور نداری؟ ما که دائما میبینیم که دانه ها باز میشن. به تعبیر مولوی میگه کدام دانه در زمین فرو رفت و نرست، چرا به دانه انسانت این گمان باشد؟ هر دانه‌ای در دل زمین قرار میگیره، هر چند یک دیواره محکمی داشته باشه، محافظ سختی داشته باشه، بالاخره محتویات خودش رو بروز میده، استعدادهایی که درش مکمون هست اینها رو شکوفان میکنه. میگه چرا به دانه انسانت این گمان باشد؟ بحث همینه که رستاخیزی که به نظر ما خیلی فهمش، درکش یا باورش سخت میاد، ما دائما داریم نمونه هاشو، الگوهاشو در طبیعت میبینیم. در واقع قرآن هم از این طریق نه بحث کلامی میکنه، نه بحث فلسفی میکنه، نه پای روح رو در بین میکشه. میگه چشمتون رو باز بکنید به طبیعت، نگاه بکنید که چه فعل و فعالی داره انجام میشه که شما میبینید. خب خودتون هم همینطور، چرا حساب خودتون رو جدا میکنید؟ مسئله رو منقطع میبینید در این مقطع. خیلی متشکرم. آقای بازرگان اگه اجازه بده یه دقیقه من فقط یه تعداد آیاتی رو که شما اشاره بهش کردید برای اون عده از بینندگان عزیز که علاقمندن بدونن چه آیاتی از قرآن اشاره به این بحثا میکنه، من خیلی مختصر شماره‌اشو بگم، اشکال نداره. سوره بقره 258 رو توجه فرمایید، سوره اسراء 36، فرقان 72، فاطر 9 جا 35، حدید 17 و بقره هست 164 دوباره، نحل 65، روم سوره روم 2 جا هم آیه 24 و هم آیه 50. به خصوص آیه 50 رو دقت کنید، جالب هست. و همطور آیه روم 19 آیه 19 و عنکبوت 63.
این گفتم اگر که لازم. حالا بذاریم برگردیم سوالی که میکنن شما میدونید دنبالش تحقیق میکنید در میارید. نه به هر حال این سوالا یه جا لینک داره دیگه، به هر حال تو قرآن واسطی پیداش کرد. بعد خب بذاریم یه خورده شما رو به قول معروف واک ترو بکنیم رو اندیشه شما. خب شما گفتید که نبات و گیاه هست و انسان‌ها به اصطلاح از این محیط استفاده کردن، از طریق نطفه انسان‌ها به وجود آمد، انسان‌های دیگه به وجود میاد. حالا انسان فوت میکنه، بدن جسمیش به اصطلاح در خاک میره و دیسینتگریت میشه با بقیه آنچه که هست. خب حالا شما از اینجا به بعد ما رو اندیشه شما به کجا میره که به اصطلاح این در خاک رفته. خب حالا مسئله آخرت و اون شکوفایی رو که شما مطرحش میکنید یا رستاخیز اسمشو بذاریم، زندگی نو، از این بدن دیسینتگریت شده ما چجوری به اونجا شما میرسید؟ ببینید چیزی تو دنیا از بین نمیره. طبق اصول ترمودینامیک مواد جهان ثابته، هیچ چیزی کم نمیشه. بنابراین ما درسته که میمیریم، از بین میریم، ولی ذرات وجودی ما جذب طبیعت میشه، ترکیب میشه با اجزای دیگه طبیعت، ولی هر وقت لازم باشه دو مرتبه میتونه جدا بشه. شما ببینید هر عنصری رو که مورد نظرتون باشه، هر ترکیبی که تو طبیعت داریم، اینا دائما دارن تغییر پیدا میکنن. شما فرض کنید خود آب، هیدروژن و اکسیژن با هم ترکیب شدن، آب رو به وجود آوردن، ولی در یه شرایط اینا میتونن جدا بشن. تمام فرمولای پیچیده‌ای که در شیمی وجود داره، تک تک عناصرشون در یه شرایط دیگه میتونن جدا بشن، استقلال خودشون رو داشته باشن، برن با یک عنصر دیگه ترکیب بشن. دائما جهان در حال ترکیب و در حال جدایی هستش. ما درسته که ذرات وجودیمون جذب طبیعت میشه، ولی این کد وجود داره، چیزی از بین نمیره. ما ناخودآگاه چیزی رو که چشممون نمیبینه فکر میکنیم که از بین میره. از یه حدی وقتی کوچکتر باشه ما دیگه به حساب نمیاریم، در حالی که خب از نظر علمی شما ببینید در 1 گرم دی ان ای به اندازه 1 بیلیارد دیسک کمپکت اینفورمیشن درش هست. در 1 گرم دی ان ای اینا کجا جمع شده؟ یعنی از نظر ما درکش مقداری مشکل. ما فکر کنیم از یه حد دیگه پایین تر شد، کوچکتر شد، دیگه این دیده نمیشه. تمام ذرات نادیدنی وجود ما که تو طبیعت هست تمام این اطلاعات رو دارن. یعنی فرض کنید در یک نطفه فرض کنید اولیه که انسان ازش تشکیل میشه، حدود 250 تا 300 میلیون اسپرم وجود داره. در 1 سانتی متر مکعب فرض بکنید 250 و 300 میلیون، در هر کدومش اطلاعاتی که هست تمام اطلاعات پدرش و پدر بزرگش تا اجدادش. حالا اون چی که ظاهر میشه اول از پدرشه در واقع، ولی در واقع یه پرونده عظیمی از گذشته تاریخ رو در درون خودش داره. همه اینا تو چه حجمی جا گرفتن؟ 300 میلیون اسپرم کجاست در 1 سانتی متر؟ و هر کدوم این اطلاعات عظیم رو دارن. ما اون چی که خودمون تو صنایع پیشرفته امروز داریم در الکترونیک مطرحه، میبینیم که چه حجم عظیمی از اطلاعات رو ما در یک محفظه کوچیک داریم جا میدیم. این تازه چیزی که بشر به پای خودش امروز ساخته. 50 سال آینده ببین چی کار خواهد کرد. ممکنه هر کسی تمام اطلاعات کتابخونه های تمام دنیا رو در یه چیز کوچیک 1 سانتی متری تو جیبش داشته باشه، تمام کتابخونه های دنیا رو. ما به نظرمون میاد که یه چیزی وقتی کوچیک شد دیگه از دست رفته. این چنین نیست. تمام ذرات وجود ما تو طبیعت هست. حالا بعضیا ممکنه که فکر کنن که خب حالا اونا که تو آب دریا میافتن غرق میشن پس چی میشه؟ اونا که تو خاک نیستن یا اونایی که میسوزونشون خاکستر میشه. در حال فرق نمیکنه، چیزی که نمیشه همون ذرات خاکستر هم باز هست. در جنگل ها بعضی وقتا آتش سوزیایی میشه تا 2000-3000 درجه حرارت
اون آتش سوزی به وجود میاره، ولی تخم اون گیاهان، بسیاری از گیاهان از تخمشون حفظ میشه. آدم به نظرش میاد که خب سوخت و همه چی از بین رفت دیگه، خاکستر شد، ولی نه، به نظر ما چیز کوچیک نادیدنی میاد. هر چقدر کوچیک بشه، حتی گردش تو ذرات هوا باز یه جا تنشست میکنه تو خود این سیستمه، چیزیست که حفظ میشه. بارها توی قرآن این رو گفته، از جمله از نصایح لقمان حکیم به فرزندش میگه که پسر جان، اگه به اندازه ذره خردلی کار بد یا خوب آدم انجام داده باشه، در دل کوه ها باشه یا در آسمان ها باشه، یعت به الله، همش به حساب میاد. حالا اون موقع گذشته که نمیدونستن این چیزای ذرات ریز، اتم و مولکول، این حرفا چقدره. به اندازه خردل که ریزترین ذره قابل مشاهده بشر بوده مثال میزنه. یعنی در حال اون خدایی که از این ذرات نادیدنی فوق العاده کوچک ما رو خلق کرده، همون خدا قادر و توانایی بر همین هست که مجدداً از همونا ما رو بیافرینه. همونطوری که آدم فکر میکنه یه نجار یه چیزی رو ساختن اولی سخت‌تر از تکرارشه، تجدیدشه. در واقع بارها تو قرآن این استدلالم به کار برده که چرا شما باور نمی‌کنید، چرا فکر میکنید که این کار سخته، وقتی ما مردیم پوسیده شدیم، چرا به منشأ پیدایش خودتون فکر نمی‌کنید؟ مگه از کجا اومدین؟ از نقطه پیدایش خودتون مگه چگونه بوده که اونو که دیدین؟ میگه لقد علمتم النشأة الاولی، انشا و پیدایش اولی رو که دیدین، فلولا تذکرون، چرا پس به یاد نمی آورین؟ چرا به خاطر نمیارین؟ چرا توجه نمی کنین؟ درست، خیلی متشکرم. خانم آقایان عزیز، توجه دارید که در ارتباط با برنامه امروز ما موضوع بحث آخرت و قیامت هست. تعداد سوالای مقدماتی رو مطرح کردیم. این سوال آخر یه خورده هنوز حداقل برای خود من یه کمی جای سوال داره. اجازه بدید من دوباره باز پرسشی در اون مورد بکنم که خب به هر طریقی انسان فوت شد، حالا به هر حال ذرات جایی هستند، درست؟ حالا آیا این درسته؟ نظر شما این هست که خداوند در اون لحظه یه پروسه‌ای رو انجام میده که استفاده میکنه از این به اصطلاح ذراتی که از شما، به اصطلاح هالمارکی که شما هم آقای بازرگان داره، بنده دارم و اکس و وای دارن، اینا میدونه چیه؟ با توجه به اینها، یعنی دارم مسئله رو میبینم، چون شما در مقدمه گفتید که این حالت فیزیکی، مسئله فیزیکی هستش، مسئله متافیزیکی نیست. پس تا اینجا که رسیدیم فیزیکی، خب ما فوت کردیم. حالا از این به بعدش قاعدتا خداوند چی کار میکنه رو ما دانشی بهش نداریم، درست هست؟ فقط آنچه را که به اصطلاح پیامبران گفتن ما میتونیم یه مقدار در موردش استدلال کنیم. مثلا اشاره شده به یوم الفصل، قبلا با هم صحبت کردیم. از این نوع آیات هست که نشون میده که خب پس یه تحولی داره میشه، یک پروسسی انجام میشه بعد از فوت، که حالا این یوم الفصل چی کار میکنه؟ یه اعتقاد عامه اینه که خب بررسی بکنه به اصطلاح اینی که شما در این دنیا چی کار کردید. یه مقدار اینو شاید صحبتشو یه خود گسترش بدیم بد نباشه، فکر میکنم. بله. یه جا انقطاع پیدا میشه، یعنی مسئله فیزیکی قطع میشه به نظر میاد. بله. ببینید، من عرضم اینه که این مسئله اگر در گذشته یه پدیده خیلی دور از ذهن بوده، دور از تجربه بشری بوده، ما امروز با پیشرفت‌های علمی ذهنمون یه مقداری بازتره برای فهم این قضیه. شما ببینید الان من نمیدونم چند میلیون یا چند میلیارد فرض کنید سلفون موبایل تو دنیا هست، هیچ کدوم هم سیم نداره دیگه. قدیم فکر میکردن همین مثلا 20 سال 30 سال پیش که غیر ممکنه که جز یک ارتباط با سیم، حالا یا از طریق مثلا بعدن که بی سیم آمد، آدم ها نمیتونن با هم تماس بگیرن.
الان میلیون ها نفر در آن واحد از این ور اون ور دنیا دارن با تلفن با هم صحبت میکنن. این امواجه که داره میره، ساتلایت از اون طرف هم فرض کنید میاد پایین، ایران یا جای دیگه دارن گوش میکنن. آدم پیش خودش فکر میکنه که چرا اینا قاطی نمیشه این امواج؟ ما همه داریم یه کار انجام میدیم، داریم یه حرکتی، یه نوسانی در هوا به وجود میاریم دیگه. این میلیون ها انسان که دارن صحبت میکنن همش از طریق امواج داره میره، چه فعل و انفعالی داره انجام میشه؟ این همه کانالای تلویزیونی هست، چرا اینا قاطی نمیشه؟ این همه رادیو هست، اینترنت هستن. شما یه مقاله مفصلی فرض کنید، یک کتابی 1000 صفحه، در آن واحد اینو فوروارد میکنید به 100 جا این ور اون ور. دائما مردم دنیا از طریق اینترنت با هم ارتباط دارن دیگه. اینا در واقع تکنولوژی است که ما در این مقطع زمانی خودمون به وجود آوردیم که چطور میشه کاری کرد که امواج با هم قاطی نشن، مواد با هم قاطی نشن. این کاری است که مغز ما داره میکنه. اینو اگه به 40 سال پیش 30 سال پیش میگفتن محاله، یه هم چیزی معجزه است، محاله که بشر بتونه این کارو بکنه. 50 سال 100 سال عقب بریم، اصلا تصور فرض کنید تلویزیون، مگه ممکنه یک کسی اینجا نشسته اون برای دنیا تصویرشو ببیند، یا یک کسی از دنیا رفته ولی همچنان آدم فیلمشو داره میبینه؟ اصلا نمیتونست بشر اینو باور بکنه. یواش یواش داره علم برای ما فهم این قضایا رو ساده میکنه. عجیبه که ما این چیزها رو خودمون داریم میکنیم، این کارا رو، و خودمون باور داریم. من اول عرض کردم که کارهایی که امروز بشر داره میکنه برای 20 سال پیش 50 سال پیش غیر ممکن بود، معجزه بود. کارهایی که 10 سال دیگه هم اتفاق خواهد افتاد. بشر به تکنولوژی که 20 سال آینده 30 سال آینده خواهد رسید، ما که نمیدونیم تا کی ادامه داره. حالا فکر کنی 100 سال 200 سال 300 سال. این مغزی که خدا آفریده داره این کارا رو میکنه، ولی ما هی در مورد خدا سوال میکنیم که خدا چطور اعمال ما رو از کجا میدونه که من چی کار کردم در عمرم؟ خدا از کجا خبر داره؟ در حالی که الان بسیاری از شهرها سر چهارراه‌ها دوربینایی که گذاشتن، یه مقاله میخونم در انگلستان هر شخصی در روز 600 عکس ازش برداشته میشه. یعنی به طور متوسط دوربینایی که تو خیابونا ساختمانای مهم در لندن، حالا یا کل انگلستان یادم نیست، متوسط هر انگلیسی 600 تا داره ازش عکس گرفته میشه. یعنی حالا یه ذره بریم جلوتر، به خاطر سکیوریتی البته. بله. یعنی ما خودمون داریم این کار میکنیم، ولی فکر میکنیم خدایی حاضر و ناظر نیست، نمیبینه ما رو، تصویر ما رو نداره. ما خودمون همه چی رو توی مانیتورمون داریم، توی به اصطلاح این مغزای کامپیوتر داریم اینا رو، ولی فکر میکنیم که خدا این کارا رو نمیتونه بکنه. و خدایی که از هیچ آفریده باز 2 مرتبه ساختن رو، این رو باور نمیکنیم. من عرضم در ابتدا این بود که علم برای ما خیلی راحت کرده فهم اینا. اگه گذشتگان قدیمی ها واقعا براشون دشوار بود که چگونه ما زنده میشیم، امروز فرض کنید همین مسئله کلونینگ، حالا قبلا فکر میکردن یه ترکیب سلول فرض کنید نر و ماده باید باشه، ولی حالا معلوم شده که سلول هر جای بدن رو بگیریم، تمام اطلاعات، تمام کدای انسان در همون سلول هست. با یه سلول پوست هم میشه کپی کرد انسان رو. خب این چقدر کمک میکنه که آدم این مسئله رو بهتر بتونه بفهمه. در سوره قیامه ظاهرا هستش که میگه که تعجب میکنن، میگن اذا کنا عظاما و ترابا، آیا پوسیده شدیم خاک شدیم 2 مرتبه زنده میشیم؟ میگه خدا قادر علی ان نسوی بنانه، حتی خطوط سرانگشتانتون رو. الان چند میلیارد جمعیت رو کره زمین است، هر کدوم خط انگشت مستقلی دارن. حالا این یه چیزی که فرض کنید نمیدونم 100 سال 200 سال اخیره که بشر فهمیده که هر کسی خطوط سرانگشتش مستقل مربوط به خودشه، ولی 1400 سال پیش داره گفته میشه که دقیقاً با تمام جزئیات و دیتیلتون شما در روز رستاخیز زنده خواهید شد. درست. آقای بازرگان تشکر از توضیحی که دادید. یه سوال دیگری که مطرح هست،
خب از جنبه دینداران این تعبیری که شما کردید قابل قبول میتونه باشه. یعنی دینداران نگاه میکنن یه مرکزیتی رو میبینن که به اصطلاح یک وحدتی وجود داره، خداوندی هست و خب با توجه به این اشاراتی که در طبیعت و اینها شده اون توانایی رو میتونن درکش بکنن. حالا چطور میشه کسانی که این اعتقاد رو ندارن، آیا این مشکل رو چطور میشه برطرف کرد که به اصطلاح این مرکزیت رو مورد توجهشون نیست؟ خب بله، این سوال خب همواره مطرح هست بین به خصوص ساینتیستا. این سخن بسیار معمول هستش که به چه دلیل نظم جهان رو به حساب یک اینتلیجنت دیزاینر بذاریم. در واقع جهان بله منظم هست و شگفت‌آوره و ولی اتفاق افتاده دیگه. وقتی که 6 بیلیون سال فرض کنید گذشته، وقتی که بر حسب پیشبینی‌هایی که میکنن یا تخمینی که زدن حدود 3 یا 30 مثلا بیلیون منظومه کهکشان وجود داره، میگن خب چون تعداد زیاده اگه به احتمال 1 در بیلیون هم بذاریم خب اینا خودش اتفاقا به وجود آمده. یعنی یه عده این رو به حساب تصادف و اتفاق میذارن. بحث اینه که آیا اتفاقا خودش به وجود آمده یا نه؟ دلیل نیست یه چیزی اتفاقا نظمی پیدا بکنه. طبق قانون احتمالات هم اگر جلو بریم یه چیزی در حد 0 میرسه هر چقدر این رقم رو بخوایم بالا بگیریم. در هر حال پیامبرانی که مبشر این تجدید حیات بودند از جانب خدا این پیام آوردن که همون خالقی که شما رو از آغاز ساخته او 2 مرتبه تواناست بر این که شما رو برگردونه. قیامت هم چون در قلمرو فیزیک نیست، در قلمرو علم ما نیست. علم ما نسبت به پدیده هایی است که اتفاق افتاده، تجربه کردیم. چیزی که هنوز نشده ما جز از طریق عقلانی، جز از طریق مشاهده و تجربه نمونه ها و مدل های دیگه نمیتونیم بهش برسیم. قرآن بارها این استدلال به ما گفته، بارها مسئله آیات رو مطرح میکنه. آیات یعنی نشانه ها. میگه به طبیعت نگاه بکنید، نشانه هایی که در طبیعت هست بر شما واضح میکنه که نمیتونه این پدیده قطع بشه. یعنی از خاک آمده، تبدیل به نطفه شده، علقه شده، مضغه شده، مراحل مختلفی که تو رحم طی شده، بعد انسانی به دنیا آمده. میگه شما چرا تصور میکنید آخرش قطع میشه؟ فکر میکنین که عبثه دیگه، تمام شد، هیچ اتفاقی نمیفته. میگه یه سیکل، یه جریانی است که شما ببینید این جریان ادامه داره همچنان. در واقع این تصور ماست که فکر میکنیم که قطع بشه. قرآن بارها ما رو متوجه این نظمی که در پدیده ها هست میکنه. میگه در این کثرتی که میبینین تو جهان، من یه مثالشی که زدم میگه که یک خاکه و یک آب ولی هزاران یا میلیون ها نوع گیاه به وجود میاد، در عین حالی که فوق العاده کثرت داره ولی درش یک وحدتی و یک سازمانی هست. درست مثل این که یکی از دوستان میگفت که مثلا حالا آدم داره روز تعطیل هست، یک پیاده روی میکنه، یه مرتبه جلو پاش یه عینکی میبینه. خب اولین چیزی که به ذهن آدم خطور میکنه این که یه آدمی از اونجا رد شده عینکش افتاده دیگه. ولی ممکنه که بغل دستی آدم بگه که نه آقا این اتفاقات دست به دست هم افتاده و این عینک درست شده دیگه. یه کمی جلوتر میرن یه ساعتی یه مرتبه میبینن افتاده. خب باز آدم بیشتر یقین میکنه که نمیشه که اتفاقات و تصادف دست به دست هم داده باشه و این ساعت درست شده باشه. 5 دقیقه 10 دقیقه جلوتر آدم راه میره میبینه یک لپتاپ، یک کامپیوتری اونجا هستش که کسی حالا کیفش اونجا بوده جا گذاشته. آدم دیگه یقین میکنه که حتما این اتفاق که نمیاد یک کامپیوتر بسازه.
همینطور میشه جلوتر رفت. بعد یه مرتبه میدادم یه ماشینی پارک کرده، مرسدس بنزی هست و روشنه و بازم میگه حتما یک انسانایی بودن این رو ساختن. جلوتر آدم میره شهر رو میبینه، خیابونات، رفت و آمده، ساختمانای بلند هست، کارخونه ها همین دارن کار میکنن. بازم ممکنه آدم پیش خودش بگه آقا همه اینا اتفاقه. وقتی که زیاد تکرار بشه یه پدیده، میلیون ها بار دست به دست هم داده این مواد و عناصر تو دنیا، نشده هیچی از درونش یه مرتبه این عناصر با هم ترکیب شده این شهر رو به وجود آورده. در حالی که عظمتی که در درون یک سلول هست از تمام این تشکیلاتی که تو شهر لس آنجلس پیچیده تره. یعنی بخوان اون یک سلول رو حتی بسازن، یه حجمی عظیمتر از شهر لس آنجلس میخواد کارخانجاتی که بتونن کاری که یه سلول داره انجام میده با این میلیون ها اجزایی که داره. حالا اون که یه سلول جهان به این عظمت، به این شگفتی، آیا میتونه خودش اتفاقا به وجود آمده باشه طبق قانون احتمالات؟ چطور ذهن ما ممکنه دنبال این بره که چون فرض بفرمایید که چند بیلیون مثلا کهکشان تو دنیا وجود داره و همه جاشم بی‌نظمه، اتفاقا کهکشان ما منظم شده، جهان ما منظم شده. اولا از کجا معلومه که بقیه نظمی نداشته باشه؟ از نظر ما که با نظم زمینی خو گرفتیم شاید به نظرمون چنین خطور بکنه که بقیهشون فاقد نظم هستن. نه، هیچ دلیل نداره. همه اونها هم شگفتی هایی در عوالم خاص خودشون دارن. بحث اینه که یه عده‌ای بی‌نظمی رو میپذیرن که اتفاق بوده، اینها به وجود آمده اتفاقا، ولی اینی که همه اینها یک در واقع اینتلیجنت دیزاینری داره، یک آرکیتکتی در واقع، یک سازنده‌ای داره، چون میترسن که به دنبالش یک سلسله تکلیف‌ها و یک سلسله بایدهایی هم بیاد و یک سلسله تکلیف‌هایی تعلق بگیره، از زیر این میخوان معمولا فرار بکنه. البته بس این زمینه خیلی زیادی که آقای بازرگان یه خود برگردیم به سوالات اولیه‌ای که آیات اولیه‌ای رو که شما مطرحش کردید. من میخوام یه مقدار به قول معروف از دید افرادی صحبت کنم که اصلا ممکنه به آنچه که در قرآن آمده اعتقاد نداشته باشه. بله. درست؟ ولی یه انسانیه که به اصطلاح طبیعت رو علاقمنده بهش و تحقیق هم میکنه در موردش. فرض کنید ممکنه بیولوژیست باشه و یا هواشناس باشه یا به اصطلاح استرونات باشه، به هر حال آشنا با طبیعت هست. یه چند تا آیه‌ای رو که ما اشاره بهش کردیم explicitly برای یه کسی که اعتقاد به قرآن داشته باشه، احتمالاً شبیه اینم در کتاب‌های آسمانی دیگر هست. این طبیعت رو لینک میده به آخرت. یعنی آیاتو گفتیم که نمونهش همون روم 50 بود که فنزرائیل آثار رحمت الله که شما گفتیم. بله. این رو چجوری میتونیم یه مقدار اکستراپولیت کنیم؟ فرض کنیم این آیات رو از قرآن بکشیم بیرون، هایپوتتیکلی این آیات رو که چند تاییش هست که اشاره میکنه خیلی اکسپلیسیت به آخرت و این دنیا، درست؟ اینا اگه بیاد بیرون قاعدتاً کسی که اعتقادم به قرآن نداشته باشه دیگه فرقی نمیکنه. قرآن داره اشاره میکنه که طبیعتی وجود داره، شما دقت بشه. در این قالب هم فکر میکنید میشه به آخرت اعتقاد پیدا کرد؟ یعنی شما فرض کنید، بذارید سوال باز دوباره به یه صورت ساده تر بگم، شما با یه آقایی که اعتقاد دینی نداره صحبت میکنید. بله. و مشترکاتی در ارتباط با آنچی که در طبیعت میبینید با هم دارید. یه دفعه شما میایید میگی که نه از این میشه به آخرت رسید. اون آقا میتونه برسه؟ چه دیسکاشنی شما، چه بحثی رو باهاش اینوالو میشید که به اصطلاح ایشون هم اعتقاد پیدا کنه نه آخرتی وجود داره؟ بله، من عرضم این بود که بحث آخرت رو برخلاف تصور شاید بیشتر مردم که یک امر دینی میدونن، یه امر تعبدی که خب بالاخره پیامبران گفتند،
خداوند اینو در کتابهاش مطرح کرده که بالاخره آخرتی وجود داره، باید پذیرفت. ما هم که خب نمیفهمیم، بعدم که تفکیک میکنن جسم از بین میره ولی روح، پای روح رو در بین میکشن. من عرضم این بود که در سراسر قرآن یک بار هم مسئله روح به عنوان اینکه شرط لازم رستاخیزه نیامده. نه روح به اون معنایی که توده مردم فکر میکنن در قرآن آمده، و نه مطلقاً حتی یک بار هم ضرورتی و نیازی برای چیزی به نام روح معرفی کرده که چنین چیزی هست که به کالبد شما، به قالب شما برمیگرده. بدون استثناء بیش از 10 بار توی قرآن، 14-15 بار تکرار شده که عیناً به طبیعت نگاه بکنین. این پدیده رستاخیز، زنده شدن مجدد، حالا به خدا میخواین نسبت بدین، البته اینو قرآن نمیگه، بنده میگم، یا به طبیعت. اگر طبیعت رو این کردیت رو به او میدین، طبیعت دائما داره زنده میکنه. اگه به قانون احتمالات و تصادف، چطور اونو نمیپذیرین؟ یعنی جهان دائما از مواد بیجان داره موجودات زنده به وجود میاد، موجودات زنده هم دارن میمیرن، میره تو خاک. میلیون ها باره که این داره تکرار میشه. یعنی بحث اینه که اگر فرض کنیم نه خدایی وجود داره و نه پیامبرانی حقیقتی رو گفتن، طبیعت موجود ما، اطلاعاتی که ما از طبیعت داریم داره اینو بیان میکنه چنین چیزی محال نیست، بسیار طبیعیه، بسیار محتمل الوقوعه، امریست که دائما دارین میبینید. یعنی جهان داره این رو میگه. اتفاقا یک آیه من نوشته بودم، این سوره قاف هست، ببینید میگه یه عده‌ای تکذیب میکنن این قضیه رو، فهم فی امر مریج. اینا تجزیه تحلیل مریج یعنی قاطی کردن، یعنی مسئله رو نمیتونن درست تفکیک کنن. بعد میگه حالا چگونه میتونید متوجه بشین؟ میگه افلم ینظروا الی السماء فوقهم، آیا به آسمان بالا سرشون نگاه نمیکنن؟ کیف بنیناها و زیناها، که با چه مکانیزمی این آسمان، این طبقات جو روی زمین، اتمسفر، نمیدونم استراتوسفر، مگنتوسفر، اینا همه ساخته شده. مالها من فروج، هیچ جاش پارگی نداره، همه چی سر جای خودش هست، دارن این نقش رو ایفا میکنن. بحث قیامت ها میگه یه نگاه اول بالا سرتون بکنید، این نظامی که بر فراز شما ساخته شده و هیچ جاش اشکالی نداره. آیه بعدش میگه والارض مدد، حالا به زمین نگاه بکنین، چگونه زمین گسترش پیدا کرده در ادوار مختلف زمین شناسی، چگونه چین و چروک های زمین به وجود آمده، الغینا فیها رواسیه، چگونه انواع و اقسام گیاهان بهجت آور، شادی آور به وجود آمده. یعنی از آسمان. بعد میگه به زمین نگاه بکنید، به نظامی که این شگفتی های کره زمین رو پدید آورده. حالا میگه به آسمان بالا سرتون نگاه بکنین، چه فعل و انفعالاتی دستن در کار بوده که باران رو پدید آورده، چه عواملی این رو تبدیل ذرات بخار رو به آب کرده و بعد آمده متراکم شده، آب آمده رو زمین ریخته، باران از درون این باران در ترکیب به خاک میگه رزق بندگان فراهم شده و انواع باغها، حب الحصید، انواع حبوبات و انواع درختان و باغهای میوه. میگه اینا رزق بندگانه. احیینا بهی بلدتن میتن، از طریق این باران ما سرزمین های مرده رو زنده کردیم. کذالک خروج شما هم همینطوره. ببینید دست ما رو گرفت، ذهن ما رو میره یک گردشی میده در طبقات محافظ کره زمین، این اتمسفر زمین، بعد خود زمین، کوهها، دریاها، باران، فعل و انفعالات شیمیایی و فیزیکی در کره زمین هست. میگه این پدیده قیامت همینجوری نگاه بکنین، مجموعه اینا ببینید یک قوانینیه که داره دستن در کاره. چرا شما همشو قیچی میکنید آخرش؟ فکر میکنید آخرش تمام شد، بنبسته. بحث اینه که میگه بنبست نیست، این سیکل ادامه داره. با مرگ شما چیزی تمام نمیشه، پروندهتون بسته نمیشه. عرض من این بود که اونچه که قرآن ارائه میده دائما حواله میده ما رو، میگه به طبیعت پیرامونتون نگاه بکنید. خیلی متشکرم. خانم آقایون عزیز، تشکر میکنیم از اینکه
به برنامه پرتو نور در مورد موضوع آخرت و قیامت توجه کردید. این برنامه رو ادامه بدیم در نوبت دیگر و از اینکه حوصله خرج دادید با ما بودید تشکر میکنیم. آقای بازرگان از شما هم تشکر میکنیم و ادامه میدیم این بحث رو در نوبت دیگر انشالله. بنده هم تشکر میکنم، خیلی ممنون و سپاسگزار هستم از صرف وقت و بذل توجهی که فرمودین. انشالله که خیلی خسته نشده باشین و بحث پیچیده و سختی براتون نبوده باشه. خیلی ممنون و متشکر از توجهتون.